دوستا و قمای گل سلام برای وقت آمده دیم لیک لیک کست تاول فول فروزن هنون جوش ندودن مرتکه کست درا آیس فیشینگ نه معلوم نیک شمار نشود ده میتونه یا نمیتونه که ما پیش نمارم چرکی پارشیلی میل شده اون تو خونجی آو یعنی طرف فالان که اونجی یخه که لیکن این چی کست آو تاول آو اونجو کنارشی فول آو لیک لیکن اون شما قسخت است که اونج دودن اونو آدم دودنش تندرو چیزانن آیس فیشینگ نه خب من خواستم که یک رفلکشن دیگه کسی قدر شما شو کنم همینطور که واک کنم لیکن پیش از واک خواستم شما نشون بدم لیک کسی کم چیزا شده چند روز گرم شده خاطر کم لیک کسی یخیش آو شده امیدم که دیگه یخ نشنه که بهار بای لیکن به هر حال تا که فبروری تیر نشده تا که مارچ ختم نشده اعتبار نمیتنی فول اچانک یخشنه گو اچانک برف پای خب ما برم قد شما کست یک رفلکشن دیگه خور کست شیر کنم میتنی رفلکشن کست کم دور دراز شنه یعنی که برفا کم آوشته درار کست کم گیل کده دیگه همزه خاطر ما که همینطور قد شما گب میزنم باید ما کست قدم خورا توخ کده را برم خب این طرف بس خار خب ما طرف واک مورم بله کو بال مشم قد شما کست کم گب میزنم تاکی کم اکسرسایز هم شنه یعنی که ما قد شما در واکم گب زدم که گب میزنم اکسرسایز هم شنه کم لود بای دل خور کست مجبور کنم که کم کار کنم وقت سروال کی بالم شی رامی گشته دیگه زور ما بلیشی یک مقصدی امزی هایکینگ یا واکم یا مستم خب موری طرفی چیزیخ کسته طرف رفلکشن خو رو رفلکشن که امروز ما خواستم قدر شما شیر کنم وصل درباره از یک ریسنت تریول ما در ماه جنوری ما یک دو ملک چکر زدم یکشی مالدیوز دیگهش کسته سریلانکا اردوش کسته در ساوت مطلب در من ایندیان اوشن اردو ملک است شما اکثر خبر اردوش آیلند ملک است دیگه ما درباره از نام بسیار گواه گفتنی والا زیاد دارم لیکن امروز که او چیزی که ما میخوایم شیر کنم او کسته درباره فلسفه درباره مذهب است و ای که مطلب چر که ما از رگی گب میزنم ویدیو کسته کوشش برای قوما جور کنم برای دوستایی که از رگی جور نه امز خاطر بس تعلق قزورم کسته ما کوشش نو که او گبار قد شما شیر کنم رفلکت کنم که تعلق شی یا که د شخصی یک فرد داره یا که د حاضر داره دیگه امز خاطر وقت که ما گوی ملسبه و چیزا رو کب میزنم هم شخصی تعلق داره و هم قومی تعلق داره و او من ازی رفلکشن ما کوشش نم سوالی ازی جواب رو بیدم مطلب سوچ خور میخوایم شیر کنم بلکه اگر ما بگم جواب زیر میدم شاید غلط گب باشه بهتر گبی است که ما کوشش نم که رفلکشن از خود پیش کنم یعنی کانسپتی از خود رو فهم از خود رو قدر شما کسته شیر کنم خب دیگه ما در مالدیوز رفتم مالدیوز مسلمان ملک شما خبر سریلانکا کسته اکثر شی بودیسته لیکن منیش یک کلان حصیش کسته هندو است که شما تامیل مگه اونایی که بودمت تعلق داره اونا سینحالی گب میزنه اونایی که چیزا گب میزنه اونا تامیل تو شما خبر که نورت سریلانکا در انڈیا می چیز پر طرف نور چی تامیلا کسته پاپولیشن چی زیاده چرا ساوت انڈیا زیادتر بود چیز هندو است بخشش باشه دیگه تامیل کسته هندو متر را کسته فالو منه باز خب یعنی مطلب دیفرنسیز علاوه ازی کسته مسلمان هم است ما بسیار ایران شدم چرا که در هر شهری تقریبا بسیار کلان چیزا کسته آبادی مسلمانان تر خاص جای کسته آبادی بالکل یک محلای آبادی هم تا که مثلا در کویتا تو مریاباد کی موری آزره مینگرنی پر مثال در بروری ازارتان کی موری چیزا مینگرنی آزره مینگرنی پشتون آباد اوغو مینگرنی اما در کسته اونجا شما بعض محله یا بعض ریزه شهرها کسته توتلی ملک شهر مسلمان است یا چه مسلمان است خب موری طرف سوال کسته من مالدیوز که ما رفتم در چیزی شکسته در میوزیم شکسته
من این میوزیم از او کست یک چیز نوتیس کردم که سوایی که قرآنی یک چند قرآن را کسته و نایشتد و درباره بادشاهای کسته جور کرد. مطلب میوزیم دو تاپیک داشت، مذهب، بادشاه. خب ما رفتیم در سریلانکا در میوزیم شدم دو مختلف مطلب شهرهایش کسته، کلانترین شهرش که کولمبو خودم چپاون پایتخت چه و کندی که یک جای چکر والا جایش است و اون یک نسبتا کلان شهر است. دیگه اردو در جایی که ما من میوزیمش رفتم مذهب الیمنت مذهب بسیار زیاد است، یعنی چرکی اینا بودمت و هندومت را کست اونا فالونه، بس نسبت همزو کست مجسمه بودا، مجسمه دیگه مثلا دایتی هندو است یا مطلب خداهای بودا، خداهای هندومت است بخشش باشه. منی ازو کست اشتاد در منی چیزیش کست و بادشاه هایش کست. مطلب سبجیکتی اردو ملک میوزیم شکست سیم، بادشاه، مذهب دیگه. بس مطلب ما یک گپ که در ذهن از ما اون جماعت که تو مطلب بادشاهیت مطلب یک حصه تاریخ انسان بوده، بسیار امپورتنت بوده و بسیار یک امپورتنت رول داشته منی دیولپمنت انسان ها کسته. لیکن دورش تیر شد در منی میوزیم رفتن. مذهب یک تیم بسیار کلان رول داشت، رولش بسیار کمزور شده، بسیار کم شده، بسیار کم شده. یعنی در اکثر ملکای دنیا، ملکای مسلمان ها ستیل هست، بعض معنی میگم رولش ختم شده، لیکن بسیار زیاد کمزور شده. هیچ چیز را مو باید کسی در قبول کنه و این را کسی ما منی میوزیم کسی فیل کردم که الان که در بیروم مساجد است چیز است، لیکن یک کلان حصه قرآن کسی در حصه چیز جور میشه. خب ما مطلب چرا کسی ای دو گبر میخوایم قد شما شیر کنم وی است که مطلب در ذهن از ما یک ایده آمد، در ذهن از ما یک سوچ آمد که تو کو مطلب هی اقوامنا یا از خود خوب سینس دارن، سینس مطلب بزرگایشی مذهبی بزرگا دارن، یا که مطلب پیغمبرا دارن، یا که مطلب فلسفرا دارن. اکثر کلان قوما کسته تقریبا اینمی ترسته. آزره از این اردو چیز کسته بیغمه نگو مذهبی کلان شخصیت داره. خب که مطلب عنوانی سینت هود موبیدی عنوانی کلان تقدس باید ولی شکسته و نگو تر فلسفر و چیزا داشته باشه. بس سوال ماینا مثلا تو نارمالی چر که تو منی ټیچینګ تو ما دی ټایپ سوالات د ذهن انسان کلو ما که پر مثال اگر تو آزره اگر فلسفر می داشت او کسته چیز کسته سوچ او کسته چیز برای قوم خود میتونست پیغام بده. اصل اینی رفلکشن برای چیزا کسته چر که هر کتا تینکر که آماده چای که اون مذهبی بوده غیر مذهبی بوده اون مطلب قوم خود چه هی موضوعش بوده و اونا کسته گفته بهتری قوم از ما کسته منی چیز است. بس برای اینکه که ما رفلکشن خود پیش کنم چیزا کنم ما میخوایم یک دیستینکشن کنم. خب کسته وی است چرا که ما جیولوژی استودنت هم مندم پڑھاوم کدام و ایولوشن هم مترکسته دیگه ما زو پرسپکتیو کسته نارمالی چیزار کسته تو طب تاریخ انسانی را اگر تو هر چقدر که پس بوری او از مختلف ادوار تیر شده. هر دور کسته انسان ها یک دور بوده که دور بوده دوری سنگ بوده، سامان سنگ کسته تولز داشته. یک تما کسته لکایی از نکسته نبلی گل لکایم کده پیپر میپر توالی ایجاد نشده از بعد بلی پیپایر لکایم کده بلی بلگاه بلی چمڑا کسته کاغذ ما یال مود بلی دیجیتال اسکرین واده تو مطلب دور داره که انسان ها کسته از بلیش تیر اما تا که تکنولوژی از خود دور دارم تا که مالی کایر درو مختلف تکنولوژیش تو رو مثال دادم شما من هر چیز میتر تو میتونه هم تا خیالات انسان هم کسته ایدیاز انسان تصورات انسان هم از منی مختلف ادوار تر ماده مور کامپلکس شده. امیر تو دمانی انسانی اولادای ریزه میگن اولادای ریزه زبان تیز یاد میگیره لیکن کامپلکس کانسپت کسته ابسترکت که ورمو میگی او چیز هر کسته او تا دا 11 ساله 12 ساله نشته تصورات از نکسته قابل از اونم شد بعد اون استیسته قابل از این میشه که ابسترکت ایدیا او ایدیا که تو منی فیزیکال دنیا تو شو کده نتنی اور ابسترکت ایدیا میگه اونار استیسته کسته سرزو کسته خلاص شدو کسته شروع میشه دیگه همزه خاطر کسته چای که انسان از ریزگی کتم شه
زين است استیز من دیولپمنتال پروسس تیرم شه انسان هم کستم زوالا کست تیرم شه تو خو پیغمبرا که ماده مثلا فلسفه ماده ماده دور یونان تو 2500 سال پیش ماده سقراطیس افلاطون و پلیتو کستم گپشن حضرت محمد 1000 سال پیش کسته آماده حضرت عیسی علیه السلام کسته 2000 سال پیش آماده تو منی 2000 سال منی 1000 سال یا مو در کفر مثال کنفیوشس و منی چاینا تو بسیار انسانی معاشره کسته از لحاظ ذهنی نه از لحاظ تکنولوژی کلو پیش رفته از لحاظ ذهنی کسته بسیار زیاد پیش رفته بس ما گفتم که ما टीचर बंदम हमजो लिहाज मार्च लिहाज पर्सपेक्टिव टीचिंग कैसे तो इंजम कैसे मैं टीचिंग वाला पर्सपेक्टिव तो औलादाई रेज़ की दा स्कूल था दाउम या था द्वाज दाउम रह कैसे मतलब उन हाई स्कूल मनी अमेरिका ये चीज़ ज़्यादा वाज़ी तरस्ता निस्बत द पाकिस्तान कैसे दिगा वक्त की तू द हाई स्कूल अस्ते टीचर कैसे कोशिश न तुर गाइड करना तो तू द हाई स्कूल कैसे सुबह की आफ्टरनून बजे या अश्तनी बजे की तुम और 4 नहीं बजे या 2 बजे ऐसे नहीं बजे डिपेंड है वाले स्कूल मतलब सुबह तू क्लास तेरे मुसलसल तू हाफ पीरियड अश पीरियड तुर कैसे मिग्रा तुर सब्जेक्ट आते कैसे टीचर्स कैसे पढ़ाओ कदम और हो दिगे टीचर्स तुर अज़लेफ तैयार तुर मिग्रा वो तुर चीज़ाना मकसद हाई स्कूल ये था कि तुर बेसिक कॉम्पिटेंसी भी दे मसलन कैसे माँ वेल के माँ ये रकम एक्सप्लेन करना मसलन मने राइटिंग कैसे तुर याद में दे कि तुझ तौर से ये हिलकाई कनो वोकैबुलरी तौर कनो ग्रामर तौर जोड़ कनो सेंटेंस तौर जोड़ को पैराग्राफ तौर जोड़ को ऐसे तौर लिखाई को स्ट्रक्चर जोड़ रूल्स रेगुलेशन जो लैंग्वेज कैसे बराई तो मुझे तो मतलब इन्हीं कैसे मो बेसिक कॉम्पिटेंसी मुझे मतलब तू सही लिखाई करनी वोकैबुलरी से भाषा जुमला बंदी आए सही भाषा पैराग्राफ सही लिखाई बेसिक कॉम्पिटेंसी मनी साइंस तुर बेसिक चीज़ याद में रख मिसाल अगर तू फिजिक्स केमिस्ट्री में खान मसलन तुर याद में रखी एटम्स चीज़ सब एटॉमिक पार्टिकल्स चीज़ चतोर ना कैसे एक जायकी मुख्तलिफ टाइप की चीज़ जोड़ना मालिक्यूल्स जोड़ना या कंपाउंड्स कैसे रेस्ट कैसे जोड़ना मुख्तलिफ टाइप की फोर्सेस के मनी जो मुख्तलिफ टाइप की बॉन्डिंग फोर्सेस बस बेसिक क्लासिफिकेशन केमिकल्स और मसलन तुर में या प्रॉपर्टीज़ एलिमेंट्स वगैरह वगैरह मतलब सादा कैसे मुझे यहाँ मसलन मैंने फिजिक्स बेसिक चीज़ाई नेचर बेसिक लाजी नेचर कैसे तू मनीष कैसे मेखानी खुलासे जब न मेखानी कैसे वहाँ पढ़ाओ का खाली मुकदम कि तू बेसिक कॉम्पिटेंसी तुर याद में हो मने रीडिंग राइटिंग मैथ साइंस सोशियोलॉजी इकनॉमिक्स हिस्ट्री बेसिक कॉम्पिटेंसी तुर याद में चीज़ा कैसे लेकिन वक्त की तू द कॉलेज माई या कट्टर डिफरेंस माई यानी मसलन तो हाई स्कूल ग्रेजुएट नहीं कॉलेज की माई तुर अव्वल चीज़ की टीचर आज तुर याद में प्रोफेसर आज तुर याद में व कॉलेज तू एक्सपेक्ट ना प्रोफेसर आज कैसे तू एक्सपेक्ट मुना दिगा ऊर कैसे मागू तो कि मनी पाकिस्तान ज़्यादा क्लियर ना मुझे लेकिन मनी अमेरिका कैसे ज़्यादा चीज़ कैसे क्लियर ना मगर तो दिगा तू बेसिक कॉम्पिटेंसी मनी चीज़ा दरे मनी फील्ड नॉलेज कैसे तू दरे वक्त कि तू मने कॉलेज में आई तू जूनियर स्कॉलर है तू दिगा तू एज स्टूडेंट दिगा ट्रीट ना बना व टीचर्स तो प्रोफेसर्स तू उना सीनियर स्कॉलर्स है हो कार एक स्कॉलर वो नॉलेज जोड़ को दो है तू इंडिपेंडेंट ही इंडिपेंडेंटली तू नॉलेज दरे नॉलेज क्रिएट ने कोशिश मने नॉलेज कंट्रीब्यूट करनी रिसर्च करनी बेखानी तलाश करनी नौ चीज़ा पैदा करनी क्रिएट करनी दिगा तू एज ए जूनियर स्कॉलर में वो तू एक्सपेक्ट मुझे कि तू चिकार कदा बाशी तू कॉम्पिटेंट बाश मने बेसिक लेवल कैसे बस हमजो खातिर दाई स्कूल अगर तू फ्रॉम साल सुबह अश्तनी बजा मराफ्ती आफ्टरनून बजा मराफ्ती तू अश्त पीरियड में गिरफ्ती मने कॉलेज तू चिकार नहीं हर क्लास की तू में गिरफ्त साल तू बायोलॉजी में गिरी तो केमिस्ट्री में गिरी वजूरा खुद तू मने स्पेशलाइज्ड फील्ड आइश मसलन कैसे तू में बायोलॉजी में फ्रॉम साल में एनाटॉमी फिजियोलॉजी में गिरी फ्रॉम साल मने ह्यूमन डेवलपमेंट्स मतलब खाली दराव चीज़ान की डिवाइड में स्पेशलाइज्ड में फील्ड नॉलेज कैसे डिपेंड कि तू में खाई चीज़ जोश ने चीज़ बेखान हफ्ते दो क्लासेस तो मिग्रा हर क्लासेस तो फॉर मिसाल कैसे 50 मिनट कैसे माह तरफ था मोरम कैसे हर क्लासेस तो में तना 50 मिनट तू कैसे बेखाए कमिटमेंट बेखाए 50 मिनट 1 घंटा या 1 घंटा ज़्यादा नहीं लेकिन प्रोफेसर से उससे एक्सपेक्ट न कि हर आवर की तू स्पेंड कर दे मैंने क्लास कैसे तू कैसे इंडिपेंडेंटली बोरी कम से कम 3 आवर्स कैसे 6 आवर्स
3 घंटे دیگه که تو بروز کلاس بخوانی ایندیپندنتلی بس پروفسور تنیف تو دیتیل بیسیک چیزا یاد نه حالی تو کٹ کٹ کانسپट्स که پورا یک چپتر که من 1 घंटा گاه خلاص نه دیگه او صرف چیکار خالی تو پوینت بنا تو اشاره نه طرف گو چیز گاید نه طرف یک طرف که تو صرف مگه تو بله تریک بوم نی باقی تو خود تو یاد گرفتنی خود تو ریسپانسیبل ازیستی که تو خود یاد بیری خود تو منیز فیلد که کامپیتنت چیزا کنی کانتریبیوت کنی خود تو که موزیک که منیز که پیش بری یعنی خود تو راهنمایی از خود جور میشه خود تو راهگشایی از خود که جور میشه مقصدی ایژوکیشنی کالج که اینی است تو قد های اسکول لیول که اینی که منش که دیفرنس ما فور مثال منی رایتینگ که دیگه پروفسور تو اکسپیکت نمونه که تو اونجا بور تو گرامر یاد بده سنتنس استراکچر یاد بده تو یاد بده که تو پنکچویشن چطور جور نی یا فور مثال تو پاراگراف چطور لیکن کنی یا مضمون چطور کنی نه او خاصه تو یک ایده میده مگه بور ولی این ایده تو آرگیو کن تو نیچری آرگومنت تو نه تو سوچ تو نه تو فکر تو کستونش تو منه دمانی رایتینگ کست دیگه است تو توقع نمونه که مطلب تو کست دیپند نمونه که تو مطلب چه قضیه که دیپند که مطلب تو چطور آرگیو کردی چطور بله آرگومنت کست زیاد فوکس چرا که تو اونجا ایز تینکر کست تو سوچ ایز جونیور اسکالر کست تو اونجا تو تریت میشه خب دیگه اینالی پس هم آدم مایر بک‌گراند دادم از خاطر اینکه ما بخوام پوینت از خود کست اکسپلین کنم دیگه گفتم که مطلب ما منی میوزیم کرافتم میوزیم تو مطلب مذاهب خونا نشود مذاهب چند هزار سال کنه دیگه او زمانه انسانا ویل لیولی ذهنیتی نداشت که یال مدره نسل از مدره جنریشن از مدره یا انسانیت دزی دور کست مدره پس ما از دولی هست کست که منی میوزیم بودم بسیار سخت خوشحال بودم خب شکر که مطلب ما گفت پیغمبر نداشته یگو سینس نداشته یگو فلسفر نداشته چرا که مردم از ما دزی استیج که موی مطلب فلسفر که ما یک پیغمبر که ما یک فلسفر که مطلب اگر 1000 2000 3000 سال پیش میمد اونا تو بله بیسیک کامپیتنسی تو چیزام کرد مثلا تو میگفت اخلاقیات چطور تو خنال مثلا من مذاهب تو چطور میگه مثلا که اسلام تو چطور خود صفایی کنه طهارت تو که اسلام مثلا دست خود طهارت خود تعلقش قد صحت است دیگه مو ضرورت نه که مو تو بیسیک طهارت یاد بدی چرا که دور از مو جرم تیوری تمامی که استمو فهمه تمامی کانسپت باکتریا و ویروس و زمان مرد ما نفهمید باکتریا چیزه ویروس چیز است یا فر مثال دیگر تایپ مایکرو ارگانیسم یا انفکشن چیز است کانسپت مو داره پس مو دیگه ضرورت زونیه که مطلب مو رگو کس یاد بده تو چطور بیسیک طهارت که است کنی خب دیگه تو زو لیول تو گریجویت کرده تو ضرورت از او بیسیک چیزات رو یاد نه مثلا تو میگه چیز حلال چیز حرام اون برای اینکه تو مطلب چیز ناجوری کن چیز نکن چیز تو میت ناجوری پهلاو کن چیز نکن ساینس بسیار زیاد پروگرس کرد دیگه گو فلسفر ماده تو بیسیک خوردو نه خوردو یاد نمیده بیسیک تو صفایت نمیده یعنی بیسیک کامپیتنسی تو یاد نمیده خب تو ضرورت انزیر نداره یا فر مثال نام مات اخلاقیات بیسیک اخلاقیات دروغ نگی راست که است بوگی یا فر مثال قمار نزن یا فر مثال شراب نخور یا فر مثال که است زنا نکو یا فر مثال که است تو زی چیزا بیسیک چیزا که است او چیزای بیسیک لیول کامپیتنسی هم تا که های اسکول لیول که است دزی دور تو ضرورت از او چیزا نداره چرا که انسان ها از این چیز که است برو بدر شده نه تو نه صرف تو حقوق انسانی ریل تو بله حقوق حیوانات تو بله حقوق دیگه چیزا هم که است مردم گپ میزنم خاطر تو بیسیک لیول کامپیتنسی ضرورت نداره اگر یه دور گو فلسفر با بریز مو وای هو ضرورت از این نداره که بیسیک لیول تو یاد پس مو چیز ضرورت داره که است تو یاد بدی او است مطلب که های اسکول لیول تو ټیچر تو پروفیسور تو ایز خود سینیر اسکالر تو ایز جونیور اسکالر تریت نه تو مگه تو ایندیپندنت تینکر تو خود تو راه گشایش دزی دو که ما اگر گو فلسفر ما اون مطلب مگه تو مطلب ما کم دیپر سوچونه ما تا شموره ایز کم چیزانو که شمور مصروفیت دارین چیزا دارین شاید شمور دیگه چیزا ذهن چون مشغوله شاید شما د زو لیول دیپ لیول که مطلب ما د فراغت شته سوچتم شاید شما نه همز خاطر ما تو یک بیسیک گایدلاین میدم واقعی خود تو خودون چم کس ایندیپندنت یعنی مثلا فلسفه دزی دور خود خرز دیگه انسان ها بالتر حساب نه بلکه اونها ایکوال حساب نه برابر حساب نه قابل از سوچ نه که اونها خودون چرای خو از نه خودون چی چیزا میتن اونها صرف چیکار نه که بله تریک میلم یک طریق صحیح گایدلاین میدی بزی بنیاد انزی که تو معاشره که جور نه همز خاطر دور از مو ایندیپندنسی یعنی ذهنی ایندیپندنس که اینجا مطرح میکنم ذهنی ایندیپندنسی افراد بسیار امپورتنت ہے چاہے که او زنه چاہے که مرده
خو بلش کست امزو خاطر کست مو تریت مونی قوم خانز خاطر ما گفت ما خوشحالم که مو گو فلسفر نداره گو پیغمبر نداره گو سینس کست دمونه چیز مو نماده دیگه او از خاطر زو که اگر مو نار میداشتیم مو یک کلانی سه مردم نار فالوم کد مضبوط دزو میچسبید چرا که من قوم از مو چیزانی از مو هر فرد خور میتونه تریت کن بشک مردم مختلف مذاهب داره مو تو فالو نور مو چیزش نمونم لیکن از قوم اگر مو سوچ کنی از مردم اگر مو کست سوچ کنی خو برای گاید کسته دیگه اگر ما گفتم همونطور که تیچر زادت خو مجبوره او کسته گو تو یک دایرکشن میده نه یک مضمون میده گو تاپیک میده که تو دوباره بخوای خو اگر ما گفتم ما اگر خود رول خور از بریک چند سکند ور سوچ کن خو اگر ما فلسفر قوم خود ما فلسفر نی ما دعوا نمونم خو لیکن مطلب از اکسرسایز از مشق کسته اگر ما بودم ما چیز اکسپکت کنم ما کسته سی چیز اکسپکت کنم ما گفتم قوم از ما کسته از بیسیک لیول اخلاقیات کسته اونا کسته کامپتنسی حاصل کرده از او گریجویت کرده ما از نکسته سه کلان چیز کسته میخواد اسلام کلان چیز خوش هر فرد ذمہ داری خوشی خسته باید هر فرد کوشش کنه که زندگی خوش تیر کنه خوش تیر کنه و دیگه این میکسته خود تو کلانترین گاید است و گاید پوست است برای اخلاقیات چرا که اگر تو دروغ بگی خب لازمیه که دروغ تو هپی خجور نمونه اگر تو دیگر هرت کنی دیگر نقصان بدی لازمیه که نقصان دیگر تو خوشحال دیگر نمونه پس تو که دروغ نمیگی راست میگی و برای خوشی تو کانتریبیوت نه قد دیگر راستی نی مدد منی دیگر خلاصه اخلاقیات هر کاری که مطلب خوبه تو که منی تو خوش میشه هر کاری که بده تو کنی دیخ میشه ساده سیمپل یه خوشی کلان چیز است دیگه ما اینی طرف که مادام اینچ کست کم درخت تیک کست اینچ کم مردم ما کم رایز ما بندم است ما باید این طرف باید بخش باشه ویدیو کست کم اینچ انترپشن دیگه یک گونو چیزر کست ما میخوایم خوشی کسته دیمنه لیول کسته صحت از خاطر دی امپورتنت که مطلب متر اونش طور درس اخلاقات میده درس چیزا میده لیکن وقتی که تو مطلب هیلدی که میخوای اگر تو هیلدی باشی مثلا اگر تو هیلدی که بودی اونو کسته کلان حصه چیزی طور کسته خود کسته طور مطلب گاید نه برای ازو که تو طهارت خو یا پر مثال کسته شار خود خیال نی خانی خود صاف نگانی سیکار خود کسته نگانی چرکی صحت است تو تعلق شد گرد بر دیگه در اگر دیگه ناجور شد ماحول چیزاش تو اگر مثلا تو خالی برای صحت خود فوکس نی تو آلودگی هوارم کس سوچ منی آلودگی ماحولم سوچ نی ناجوری گرد بر خام کس تو سوچ منی خوراکرم کس تو سوچ منی تو تمام چیز کس صرف بنیاد یک ساده اصول در هیلدی لایف دیگه اگر تو بل اس فوکس کردی دیگه چیزا کس خود کس رای تو روز میشه برای کس واز میشه خب دیگه چیز کس میتونه باشه وو کس ریواردینگ لایف است یعنی که مطلب تو میشن سوچ نیار که فرم سال ما می تایم که سپند نم یا فرم سال می کار که مونم یا می اکتیویتی که ما مونم آیا امی لایف از مر انریچ مونه لایف از مر بهتر مونه لایف دیگر بهتر مونه آیا زندگی از مر گو چیزا میده گو دایرکشن میده گو مقصد میده یا گو چیز میده تو خیلی خود چی کسته تو را گاید نه خود چی کسته خود تو را پیش مبره دیگه توخ کو دیگه گفتم که شاید ما پوینت کسته کلیر تنسته باشم که وقتی که مثلا تو کتا گایدلاین که بریخ کسته میده بزو کسته خود به خود و راهگشای تو میشه دیگه راه کسته خود به خود برای تو کسته وازمنه خب دوستا امیدم که توقعم که ریفلکشن خور ما پوینت ها کسته کلیر کده باشم که دزی دور مطلب ما از میوزیم شروع کردم دیگه مطلب یک خیال بود گایدیا بود که در نظر از ما امپورتنت ما چر که بسیار نوجوان نسل از ما از این استیج تیر شدم یا متر توقعم دیگه هم میتونه استیج تیر شدم چرا که تو کیوریس میشی وقتی که دو دنیا اکسپلور نی ریاضه است خود تو فیزیکال چیزار اکسپلور نی نوجوان که شدی تو است دنیا را تاٹ ایدیاز را کست قد دنیا شی روی درو میشی و بعض نوجوانا کست از ادیبا متاثر میشه از فلسفه متاثر میشه از چیزا متاثر میشه بعضی از ساینسدانا میشه بعضی بعض از گفتن کار میشه ما میخواستیم یک گایدلاین کست برای از پیش کنیم که شما میتونین چیزا کست جور شنین البته
شما که باید یک چیز در ذهن ببینید که در دور که شما زندگی نه او دور سقراطیس و افلاطون و پلیتو نیست. شما که در یک نو لیول زندگی نمیز خاطر تو باید لیولی سوچ خورم که است مطابق لیولی دور که است ببری. مردمان که است گریجویت که از بیسیک چیزا که است خود خود بیسیک چیزا زیاد مشغول نکن اگر چی بیسیکس امپورتنت است بیسیکس رو باید تو بفهمی کلیر کنی. لیکن دیگر آرام که است برای خود که است ترواز کن برای دیگه هم که است. تشکر دوستا.